اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. یا ایها الناس اتقوا ربكم ان زلزلة الساعة شیء عظیم. ای مردم، از پروردگارتان بترسید، بدون شک زلزله قیامت حادثه عظیمی است. یوم ترونها تذهل كل مرضعة عما ارضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شدید. روزی که آن را می‌بینید هر مادر شیردهی کودک شیرخوارش از یاد خود می‌برد و هر زن بارداری بار خود را بر زمین می‌گذارد و مردم را مست می‌بینی در حالی که مست نیستند، ولیکن عذاب خدا شدید است. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مرید. و بعضی از مردم بدون هیچ علم و دانشی درباره خداوند به مجادله برمیخیزند و از هر شیطان سرکشی پیروی میکنند. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. در قضای الهی بر او نوشته شده که هر کس با او دوستی کند مسلماً او گمراهش می کند و او را به عذاب آتش سوزان جهنم می کشاند. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت من كل زوج بهیج. ای مردم، اگر از برانگیخته شدن در شک هستید، پس به این نکته دقت کنید: همانا ما شما را از خاک آفریدیم، سپس از نطفه و بعد از خون بسته شده، سپس از مضغه شکل یافته و شکل نایافته، تا قدرت و حکمت خود را برای شما آشکار سازیم و هرچه را که بخواهیم تا زمانی معین در رحم مادران نگه می داریم. آنگاه شما را به صورت طفل بیرون می آوریم، سپس تا به حد رشد خود برسید و از شما کسی هست که می میرد
و از شما کسی هست که به نهایت فرتوتی باز برده می شود تا آنکه پس از علم و دانش چیزی نداند و زمین را خشکیده می بینی، پس هنگامی که آب باران بر آن فرو فرستیم به حرکت در می آید و رشد کند و از هر نوع گیاه زیبا و خرم برویاند. ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير. این به خاطر آن است که بدانید خداوند حق است و آنکه او مردگان را زنده می کند و آنکه او بر هر چیز تواناست. وَأَنَّ السَّاعَةَ آتِيَةٌ لَا رَيْبَ فِيهَا وَأَنَّ اللَّهَ يَبْعَثُ مَن فِي الْقُبُورِ. و آنکه قیامت آمدنی است شکی در آن نیست و آنکه خداوند همه کسانی که در گورها هستند برمی انگیزد. وَمِنَ النَّاسِ مَن يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَلَا هُدًى وَلَا كِتَابٍ مُنِيرٍ. از مردم کسی است که بدون هیچ دانش و هیچ هدایت و کتاب روشنی بخشی درباره خدا مجادله می کند. ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق. تکبر کنان پهلو و گردن خود را می پیچد تا مردم را از راه خدا گمراه سازد. برای او در دنیا رسوایی است و روز قیامت آتش سوزان را به او میچشانی. ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبید. و به او میگوییم این کیفر در برابر چیزی است که دستهایت از پیش فرستاده است و بیگمان خداوند هرگز به بندگان ستم نمی کند. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ انقَلَبَ عَلَى وَجْهِهِ خَسِرَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةَ ذَلِكَ هُوَ الْخُسْرَانُ الْمُبِينُ. و از میان مردم کسی است که خدا را بر کنار با تردید می پرستد و ایمانش بسیار ضعیف و سست است. پس اگر خیری به او برسد دلش به آن آرام می گیرد و اگر بلایی برای آزمایش به او برسد روی می گرداند و به کفر باز می گردد. در دنیا و آخرت زیان کرده است. این همان زیان آشکار است. يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه ذلك هو الضلال البعید. او به جای خدا چیزی را می‌خواند که نه زیانی به او می‌رساند و نه سودی به او می‌بخشد. این همان گمراهی دور است. يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشیر. او کسی را میخواند که زیانش نزدیک تر از نفعش است. چه بد سرپرست و یاوری است و چه بد همدم و معاشری است. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار إن الله يفعل ما يريد. بیگمان خداوند کسانی را که ایمان آوردند و کارهای شایسته انجام دادند به باغ‌های از بهشت وارد می‌کند که نهرها از زیر درختان آن جاری است. مسلماً خداوند آنچه را می‌خواهد انجام می‌دهد.
من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما یغیظ. کسی که گمان می کند که خداوند او را در دنیا و آخرت یاری نخواهد کرد و بدین خاطر عصبانی است، پس ریسمانی به سقف خانه اش بیاویزد و خود را حلق آویز کند، سپس آن را قطع کند، آنگاه بنگرد آیا این تدبیرش خشم او را از میان خواهد برد؟ وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَاهُ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ وَأَنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَن يُرِيدُ. و این گونه ما آن را به صورت آیات روشن نازل کردیم و بیگمان خداوند هر کس را بخواهد هدایت می کند. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد. یقینا کسانی که ایمان آوردند و کسانی که یهودی شدند و سابئان و نصارا و مجوس و کسانی که به خدا شرک آوردند، خداوند در میان آنها روز قیامت داوری می کند. بیگمان خداوند بر هر چیز گواه است. أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ يَسْجُدُ لَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ وَالنُّجُومُ وَالْجِبَالُ وَالشَّجَرُ وَالدَّوَابُّ وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء. آیا ندیدی که هر کس در آسمانها و هر کس که در زمین است و خورشید و ماه و ستارگان و کوهها و درختان و جنبندگان و بسیاری از مردم برای خدا سجده می کنند و بسیارند که فرمان عذاب بر آنها تحقق یافته است و هر که را خدا خوار سازد پس کسی او را گرامی نخواهد داشت. بیگمان خداوند هر چه را بخواهد می کند. هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم. این دو گروه دشمنان یکدیگرند، درباره پروردگارشان ستیز و خصومت کردند. پس کسانی که کافر شدند لباسهایی از آتش برای آنها بریده شده است، از بالای سرشان آب سوزان ریخته می شود. یصهر به ما فی بطونهم والجلود، که آنچه در درونشان است و نیز پوستهایشان با آن گداخته می شود. ولهم مقامع من حدید، و برای زدن آنها گردهایی از آهن داغ است. كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. هرگاه بخواهند از شدت اندوه از آنجا خارج شوند به آن بازگردانده می شوند و به آنها گفته می شود
عذاب سوزان جهنم را بچشید. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. بیگمان خداوند کسانی را که ایمان آورده و کارهای شایسته انجام داده اند به باغ‌های از بهشت وارد می کند که از زیر درختان آن نهرها جاری است. در آنجا به دستبندهایی از طلا و مروارید آراسته می شوند و لباسشان در آنجا ابریشم است. وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحمید. و به سوی گفتار پاکیزه هدایت می شوند و به راه خداوند ستوده راه نمایی می گردند. إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. بیگمان کسانی که کافر شدند و مردم را از راه خدا باز می‌دارند و همچنین از مسجد الحرام که آن را برای همه مردم یکسان قرار دادیم، چه مقیم در آنجا و یا وارد بر آن، و کسی که از روی ستم در آنجا کجروی و انحراف از حق را بخواهد از عذاب دردناک به او میچشانیم. وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ. و به یاد آور زمانی را که جای خانه کعبه را برای ابراهیم تعیین کردیم و گفتیم چیزی را شریک من قرار مده و خانه مرا برای طواف کنندگان و قیام کنندگان و رکوع و سجود کنندگان پاک گردان. وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ. و در میان مردم به حج ندا بده تا پیاده و سوار بر هر مرکب و شتر لاغری از هر راه دوری به سوی تو بیایند. لِيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ وَيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَّعْلُومَاتٍ عَلَى مَا رَزَقَهُم مِّن بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْبَائِسَ الْفَقِيرَ. تا شاهد منافع گوناگون خیش باشند و در روزهای معین به هنگام قربانی نام خدا را بر 4 پایانی که به آنها روزی داده ایم یاد کنند. پس از گوشت آن بخورید و بینوای فقیر را نیز اطعام کنید. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتیق. سپس باید آلودگی هایشان را برطرف سازند و به نذرهای خود وفا کنند و بر گرد خانه کهنسال کعبه طواف کنند.
ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. حکم این است و هر کس مقدسات و حرمت نهادهای خدا را بزرگ دارد پس این کار نزد پروردگارش برای او بهتر است و 4 پایان برای شما حلال شده مگر آنچه بر شما خوانده می شود. پس از پلیدی بت‌ها اجتناب کنید و از گفتار باطل دوری کنید. حنفاء لله غیر مشرکین به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. در حالی که حق‌گرا و مخلص خدا و شریک نیاورندگان به او باشید و کسی که به خدا شرک آورد پس گویی از آسمان سقوط کرده است، آنگاه پرندگان گوشتخوار او را می‌ربایند یا باد او را به جایی بسیار دور پرتاب می‌کند. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. حکم این است و کسی که شعائر الهی را بزرگ دارد پس بیگمان این کار از پرهیزگاری دل هاست. لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق. در آن 4 پایان قربانی تا زمان معین برای شما منافع و بهره هاست، پس قربانگاه آن خانه کهنسال کعبه است. ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين. و برای هر امتی رسم قربانی دادیم تا نام خدا را به هنگام ذبح بر 4 پایانی که روزیشان کرده است ببرند. پس معبود شما معبود یگانه است، همه برای او تسلیم شوید و به فروتنان بشارت ده. الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. همان کسانی که چون نام خدا برده شود دلهایشان ترسان گردد و شکیبایان در برابر مصیبت‌هایی که به آنها میرسد و آنها که نماز را برپا می‌دارند و از آنچه روزیشان کرده ایم انفاق می‌کنند. والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. و قربانی شتران فربه را در حج برای شما از شعائر الهی قرار دادیم، در آن برای شما خیر و برکت است. پس هنگام قربانی در حالی که بر پا ایستاده اند نام خدا را بر آنها ببرید،
آنگاه چون پهلوهایشان بر زمین افتاد از گوشت آنها بخورید و فقیران قانع غیر سائل و فقیران سائل را اطعام کنید. این گونه ما آنها را برای شما رام کردیم باشد که شما سپاسگزاری کنید. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. گوشت‌های قربانی و خونهای آنها هرگز به خدا نمی رسد ولیکن پرهیزگاری شما به او می رسد. این گونه خداوند آنها را برای شما مسخر کرده تا خداوند را به شکرانی آنکه شما را هدایت کرده است بزرگ بشمارید و نیکوکاران را بشارت ده. إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور. یقینا خداوند از کسانی که ایمان آورده اند دفاع می کند. بیگمان خداوند هیچ خیانتکار ناسپاسی را دوست ندارد. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدیر. به کسانی که با آنان جنگ می شود اجازه داده شده است از آن روی که مورد ستم قرار گرفته اند و یقینا خداوند بر یاری آنها تواناست. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. همان کسانی که به ناحق از دیارشان رانده شدند جز این که می گفتند پروردگار ما الله است و اگر خداوند بعضی از مردم را به وسیله بعضی دیگر دفع نمی کرد بیگمان دیرهای راهبان و کلیساهای مسیحیان و کنشتهای یهودیان و مساجدی که نام خدا در آنها بسیار برده می شود ویران می گردید و مسلماً خداوند یاری می کند کسی که دین او را یاری دهد. بیگمان خداوند قوی پیروزمند است. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. همان کسانی که اگر در زمین به آنها قدرت و حکومت بخشیم نماز را برپا می دارند و زکات را می دهند و امر به معروف و نهی از منکر می کنند و سرانجام کارها از آن خداست. و این یکذبوک فقد کذبت قبلهم قوم نوح و عاد و ثمود. ای پیامبر اگر این قوم بتپرست تو را تکذیب می کنند غمگین نباش، به راستی پیش از آنها قوم نوح و عاد و ثمود پیامبرانشان را تکذیب کردند. و قوم ابراهیم و قوم لوط و همچنین قوم ابراهیم و قوم لوط و اصحاب مدین و کذب موسی فاملیت للکافرین ثم اخذتهم فكيف كان نكیر. و اصحاب مدین
و موسی نیز تکذیب شد. پس به کافران مهلت دادم، آنگاه آنها را فرو گرفتم. پس بنگر انکار و عقوبت من چگونه بود. فكأين من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد. پس چه بسیار آبادی ها را در حالی که مردمش ستمگر بودند نابودشان کردیم. پس اینک بر سقف هایشان فرو ریخته و ویران شده است. و چه بسیار چاه پر آب که بی حاصل مانده و چه قصرهای برافراشته استوار که بی صاحب مانده است. أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. آیا آنها در زمین سیر نکردند تا دلهایی داشته باشند که با آن حقیقت را دریابند، یا گوشهایی که با آن اخبار گذشتگان را بشنوند؟ پس بیگمان چشمهای ظاهر نابینا نمی شود، ولیکن دلهایی که در سینه هاست نابینا می شود. وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ وَلَنْ يُخْلِفَ اللَّهُ وَعْدَهُ وَإِنَّ يَوْمًا عِندَ رَبِّكَ كَأَلْفِ سَنَةٍ مِّمَّا تَعُدُّونَ. و آنها به شتاب از تو عذاب می طلبند و خداوند هرگز وعده‌اش را خلاف نمی کند و بیگمان یک روز نزد پروردگارت مانند 1000 سال از آنچه است که شما می شمارید. وَكَأَيٍّ مِّن قَرْيَةٍ أَمْلَيْتُ لَهَا وَهِيَ ظَالِمَةٌ ثُمَّ أَخَذْتُهَا وَإِلَيَّ الْمَصِيرُ. و چه بسیار آبادی ها که به آنها مهلت دادم در حالی که مردمش ستمگر بودند، آنگاه آنها را گرفتم و بازگشت همه به سوی من است. قل یا ایها الناس انما انا لكم نذیر مبین. ای پیامبر بگو، ای مردم، جز این نیست که من برای شما بیم دهنده آشکاری هستم. فالذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق کریم. پس کسانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته انجام دادند برای آنها آمرزش و روزی نیک است. والذین سعوا فی آیاتنا معاجزین اولئک اصحاب الجحیم. و کسانی که مبارزه کنان در انکار آیات ما تلاش کردند و پنداشتند که ما را به سطوح می آورند، آنان اهل دوزخ هستند. وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم. و ما هیچ رسول و پیامبری را پیش از تو نفرستادیم مگر اینکه چون آیات ما را تلاوت می کرد شیطان در تلاوت او چیزی القا می کرد، آنگاه خدا آنچه شیطان القا می کند از میان می برد، سپس خداوند آیاتش را استوار و محکم می دارد
و خداوند دانای حکیم است. ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعید. تا خداوند آنچه را که شیطان القا می کند آزمونی قرار دهد برای کسانی که در دلهایشان بیماری است و آنهایی که دلهایشان سخت است و بیگمان ستمکاران در مخالفت دور هستند. وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ فَيُؤْمِنُوا بِهِ فَتُخْبِتَ لَهُ قُلُوبُهُمْ وَإِنَّ اللَّهَ لَهَادِ الَّذِينَ آمَنُوا إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. و تا کسانی که به آنان دانش داده شده بدانند که مسلماً آن قرآن از سوی پروردگارت حق است، پس به آن ایمان بیاورند، آنگاه دلهایشان برای آن حق خاضع گردد و یقیناً خداوند کسانی را که ایمان آوردند به راه راست هدایت می کند. ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم. و کسانی که کافر شدند همواره در آن شک دارند تا آنکه ناگهان قیامت فرا رسد یا عذاب روز نحس بر آنها فرود آید. الملك يومئذ لله يحكم بينهم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم. فرمان روایی در آن روز از آن خداست، میان آنها داوری می کند، پس کسانی که ایمان آورده و کارهای شایسته انجام داده اند در باغهای پرنعمت هستند. والذین كفروا وكذبوا بآیاتنا فأولئک لهم عذاب مهین. و کسانی که کافر شدند و آیات ما را تکذیب کردند برای آنها عذاب خار کننده است. والذین هاجروا فی سبیل الله ثم قتلوا او ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وَإِنَّ اللَّهَ لَهُوَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ. و کسانی که در راه خدا هجرت کردند سپس کشته شدند یا مردند، مسلماً خداوند به آنها روزی نیکویی می‌دهد. یقیناً خداوند بهترین روزی دهندگان است. لَيُدْخِلَنَّهُمْ مُدْخَلًا يَرْضَوْنَهُ وَإِنَّ اللَّهَ لَعَلِيمٌ حَلِيمٌ. بدون شک آنها را به جایگاهی وارد می کند که از آن خوشنود باشند و بیگمان خداوند دانای بردبار است. ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور. احکام این است و هر کس به همان مقدار که به او ستم شده مجازات کند سپس بر او ستم کنند، بدون شک خداوند او را یاری خواهد کرد. یقینا خداوند بخشنده آمرزنده است. ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير.
این یاری الهی به خاطر آن است که خداوند شب را در روز داخل می کند و روز را در شب داخل می گرداند و بیگمان خداوند شنوای بیناست. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلی الكبیر. این به خاطر آن است که خداوند حق است و آنچه جز او به خدایی می‌خوانند باطل است و به راستی که خداوند بلند مرتبه بزرگ است. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير. آیا ندیدی که خداوند از آسمان آبی فرو فرستاد سپس زمین بر اثر آن سبز و خرم می گردد؟ بیگمان خداوند باریک بین آگاه است. له ما فی السماوات و ما فی الارض و ان الله لهو الغنی الحمید. آنچه در آسمان ها و آنچه در زمین است از آن اوست و بدون شک خداوند بی‌نیاز و ستوده است. ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحیم. آیا ندیدی که الله آنچه را در زمین است به خدمت شما گماشته است و نیز کشتی‌ها به فرمانش در دریا روانند و آسمان را نگه می‌دارد که جز به اجازه او بر زمین نیفتد؟ بیگمان الله نسبت به مردم دلسوز مهربان است. وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور. و اوست که شما را زنده کرد سپس میراند و آنگاه بار دیگر زنده می کند. به راستی که انسان بسیار ناسپاس است. لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقیم. برای هر امتی آیینی مقرر کردیم که آنها بدان عمل می کنند. پس نباید در این امر با تو به ستیز برخیزند و به راه پروردگارت دعوت کن، زیرا تو بر راهی راست قرار داری. و این جادلوک فقل الله اعلم بما تعملون. و اگر با تو مجادله کردند پس بگو الله به آنچه انجام می‌دهید داناتر است. الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون. الله روز قیامت بین شما در مورد آنچه در آن اختلاف می‌کردید داوری می‌کند. الم تعلم ان الله يعلم ما في السماء والارض إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير. آیا ندانسته ای که الله آنچه را در آسمان و زمین است می‌داند؟ بیگمان همه اینها در کتابی ثبت است. مسلماً این کار بر الله آسان است. وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ سُلْطَانًا
وما ليس لهم به علم وما للظالمین من نصیر. و آنان به جای الله چیزی را میپرستند که او هیچ دلیلی بر آن نازل نکرده است و بدان آگاهی و شناختی ندارند و برای ستمکاران در برابر عذاب الهی هیچ یاوری نیست. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ تَعْرِفُ فِي وُجُوهِ الَّذِينَ كَفَرُوا الْمُنكَرَ يَكَادُونَ يَسْطُونَ بِالَّذِينَ يَتْلُونَ عَلَيْهِمْ آيَاتِنَا قُلْ أَفَأُنَبِّئُكُم بِشَرٍّ مِّن ذَلِكُمْ النَّارُ وَعَدَهَا اللَّهُ الَّذِينَ كَفَرُوا وَبِئْسَ الْمَصِيرُ. و هنگامی که آیات روشن ما بر آنان خوانده می شود، در چهره کسانی که کافر شدند آثار ناخوشی و انکار را می بینی. نزدیک است بر کسانی که آیات ما را بر آنان می‌خوانند حمله ور شوند. بگو آیا شما را به بدتر از این که در انتظار شماست خبر دهم؟ آتش دوزخ است که الله به کسانی که کافر شدند وعده داده است و چه بد سرانجامی است. یا ایها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب. ای مردم، مثلی زده شده است، پس به آن گوش فرا دهید. بیگمان کسانی را که به جای الله می‌خوانید هرگز نمی‌توانند مگسی را بیافرینند، اگرچه همگی برای این کار گرد آیند، و اگر مگس چیزی از آنها برباید نمی‌توانند از آن باز پس گیرند. آری، طالب و مطلوب ناتوانند. ما قدر الله حق قدره إن الله لقوی عزیز. آنها خداوند را چنان که سزاوار اوست نشناختند. یقینا خداوند قوی پیروزمند است. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير. خداوند از فرشتگان رسولانی را برمیگزیند و نیز از مردم. بیگمان خداوند شنوای بیناست. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. آنچه را در پیش روی آنها و آنچه پشت سر آنهاست میداند و همه کارها به سوی خدا بازگردانده می شود. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. ای کسانی که ایمان آوردید، رکوع کنید و سجده کنید و پروردگارتان را بپرستید و کار نیک انجام دهید، باشد که رستگار شوید. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم
ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. و در راه خدا جهاد کنید چنان که سزاوار جهاد در راه اوست. او شما را برگزید و در دین برای شما هیچ سختی و تنگنایی قرار نداد. همان آیین پدرتان ابراهیم است. او پیش از این و در این قرآن نیز شما را مسلمان نامید تا پیامبر گواه بر شما باشد و شما گواهان بر مردم باشید. پس نماز را برپا دارید و زکات را بدهید و به خدا تمسک جویید که او مولای شماست. چه خوب مولا و چه خوب یاوری است.